بسم الله الرحمن الرحیم. خب لکچر 12 هم هست و در این قسمت چیزی داریم به نام استورد پروسیجر یا پروسیجر که دیتابیس آبجکت هست و این دیتابیس آبجکت را گفتیم که به خاطر چی استفاده می شود. در اینجا تعریفش را آوردیم که استورد پروسیجر در حقیقت کوری که قبلا نوشته شده باشد یا پری ریفاین کود هست یا پری کمپایل کود برش میگیم که قبل نوشته شده باشد و بار بار باز ما از او استفاده کرده بتوانیم. پروسیجر به می خاطر استفاده می شود که اگر یک کار را ما بار بار انجام می دهیم پس در او صورت نیاز هست که کود را تحت نام پروسیجر یا پروسیجر درج نماییم که بعدا هر وقت خواسته باشیم از آن استفاده کرده بتوانیم. یعنی کودی که زیاد استفاده می شود در حقیقت یا زیاد استفاده می نماییم پس او را پروسیجر می سازیم. و در حقیقت اینجا بر ما گفته که پروسیجر چی هست؟ پروسیجر پری کمپایل کود هست یا تی سیکویل برش میگیم یا ترانزکت سیکویل کود هست. خب میم در اینجا سنتکسش چی داره؟ سنتکسش را ذکر کردیم که سنتکسش یعنی کریت نوشته می کنیم و بعدا پروسیجر ذکر می کنیم و بعدا برای پروسیجر خود نام میدیم. اگر وریبل ها داشته باشیم میخواستیم دیکلیر نماییم بعد از نامش در این قسمت دیکلیر می نامیم و بعدا کور خود را در این قسمت بعد از در اینجا نوشته می شود و بعدا از در اینجا کور خود را ذکر می کنیم. خب هر قدر وریبل داشته باشیم و ایره همه فهمین که وریبل را چطور دیکلیر می کنیم از ار سیمبول استفاده می شود. خب چطور می تونیم که بعدا آن را اجرا نماییم؟ به خاطر از اینکه ما اجرا کرده باشیم از execute استفاده میکنیم. نوشته میکنیم که execute و بعدا نام پروسیجر خود را در اینجا ذکر میکنیم. اگر میخواستیم که پروسیجر مربوطه را در این قسمت drop نماییم یا حذفش نماییم باز از drop استفاده میشود. پروسیجر ذکر میکرد و نام پروسیجر خود را ذکر میکنیم در آن صورت drop میکنند. خب نه تنها پروسیجر بلکه هر چیز را اگر میخواستیم اگر او تیبل باشد یا هر دیتابیس آبجکت دیگری باشد به می ترتیب دراپ می شود. اگر تیبل هم باشد نوشته می کنیم دراپ تیبل و نام تیبل. اگر ویو باشد نوشته می کنیم که دراپ ویو و نام ویو را در اینجا ذکر می کنیم. خب به می ترتیب هر آبجکت دیگری که باشد میخواستیم که حذفش نماییم یا دلیتش نماییم به این ترتیب از آن استفاده می کنیم و دلیت کرده می تانیم. خب بعضی استورد پروسیجر های دیگر هم یوزفول سیستم استورد پروسیجر های در اینجا وجود دارد که از اینها نیز ما استفاده کردن می توانیم. مثلا اول این که sp_help است و نام پروسیجر را در اینجا ذکر می کنیم. در این قسمت در حقیقت تمام معلومات درباره پروسیجر ما را بر ما نشان می دهد که چی نوع یک پروسیجر هست، کدام مشخصات را از خود دارا هست و در این صورت از او استفاده می شود. و اگر می خواستیم که کودش را ببینیم چی نوع کود شده بالای پروسیجر ما و در آن صورت از این پروسیجر بعدی استفاده می کنیم، نوشته می کنیم که sp_help_text و بعدا نام پروسیجر را اینجا ذکر می کنیم. و اگر خواسته باشیم که بفهمیم که پروسیجر از کدام تیبل یا مربوط به کدام دیتابیس آبجکت می شود باز از sp_depends استفاده می شود. خب چیزی دیگر رو که مایکروسافت ریکامندد میگوید برای ما وی است که نام که برای پروسیجر خود میتیم نباید آغازش با sp_ شود، چون که sp_ او پروسیجر هایی هستند که پری ریفاین هستند یا قبلا دیزاین شدند. پس یا میگیم که پروسیجر های قبلا تعریف شده، پس پروسیجری را که ما میسازیم نباید نامش به این ترتیب باشد، دیگر هر نام را برش دادن میتوان. خب میایم در این قسمت که ما چطور میتونیم یک پروسیجر را بسازیم، چطور ساخته میتونیم. خب عملا میبینیم سیکول سرور را باز میکنیم، بعدا در این قسمت کنکشن برقرار شد، بعد خب میایم در قسمت دیتابیس خود، دیتابیس تی وی آی هست، در اینجا نیو کیوری برش میدید در اینجا نوید. خب یک پروسیجر ساده می ساختیم که یک تکس را یا یک متن را برای ما نشان بده. بخاطر اینکه ما ساخته باشیم چنین پروسیجر در اینجا نوشته می کنیم که create procedure و نام برای پروسیجر خود می دهیم، نوشته می کنیم که procedure_1 برش می دهیم. خب اینجا نوشته می کنیم از و در اینجا مثلا یک مسیج ساده را نوشته می کنیم. مثلا می خواستیم که نوشته کنیم که are you
sure to delete the record or the given record. خب یک مسیجی ساده هست در اینجا نوشته کردیم. این را میخواستیم که بار بار استفاده شد. یکی بار بار استفاده میشد پس پروسیجرش رو ریزن کردیم. خب حالا این را چطور میساختیم؟ اکسیکیوت میکنیم، بله به ترتیب انتخاب میکنیم، اینجا میگیم اکسیکیوت، پروسیجر ساخته شد. خب حال چطور میتونیم از پروسیجر خود استفاده کنیم یا اکسیکیوت کنیم؟ در این صورت نوشتن میکنیم که اکسیکیوت نوشتن میکنیم، یا پورا نوشتن میکنیم که اکسیکیوت، و یا هم exec نوشتن میکنیم و نام پروسیجر خود را در اینجا برش ذکر میکنیم. خب حالا اگر این را رن میسازیم در این قسمت برای ما نشان میدهد که ما چی نوشته کردیم. بله بار بار از ما استفاده کردن میتونم. خب به این ترتیب اگر خواسته باشیم که پروسیجر مربوطه خود را مشخصاتش را ببینیم، نوشتن میکنیم که execute and خب در اینجا sp ببینید sp underscore وقتی که میگذاریم اینها همه ایشی هستن، help نوشتن میکنیم و بعدا در این قسمت نام پروسیجر خود را ذکر میکنیم. اینها predefined پروسیجر ها هستن. و حالا اگر این را اجرا کنیم ببینیم که چی را برای ما میده. ولی در اینجا میگه که پروسیجر نامش چی است، مربوط به کدام سکیما میشود، چی نوع پروسیجر هست، کدام تاریخ بود که ایجاد شده است. خب اگر خواسته باشیم همین ترتیب نوشته کنیم که execute sp underscore نوشته کنیم که help text نوشته کنیم و بعدا در اینجا نوشته کنیم که pr underscore 1 نام پروسیجر خود را ذکر کنیم، معلومات دیگر را نیز در بارهش بر ما میدهد، تکستش را بر ما نشان میدهد که چی نوع از تکست استفاده شده. ولی در اینجا کودش را مجموعاً بر ما نشان میدهد. خب اگر این کود اینجا ای کود نباشد ما میتونیم از این کود نیز استفاده کنیم، یعنی کود را میتونیم که کنترل سی کنیم استفاده کنیم، بالا باز از پیش استفاده کرده میتونیم، یعنی به این ترتیب تمام کود را بر ما نشان میدهد. خب اگر خواسته باشیم که ببینیم که مربوط به کدام دیتابیس آبجکت میشود، باید نوشته میکنیم که execute sp underscore depends نوشته میکنیم و نام پروسیجر خود را در اینجا برای ذکر میکنیم، نوشته میکنیم pr underscore 1. خب این پروسیجر هست که دیتایش یا مربوط به کدام دیتابیس آبجکت نمیشود و شاید هم مسیج را طوری بر ما بدهند، ولی در اینجا نگه که رفرنس ندارد، یعنی ای از جایی گرفتن نشده یا مربوط به کدام دیتابیس آبجکت نمیشود، چون یک ساده چی ساختیم؟ پروسیجر ساختیم. و حالا میخواستیم یک پروسیجری بسازیم که در آن مثلا اعداد را جمع کرده باشیم. به خاطر از اینکه ما اعداد را جمع نماییم در این صورت نوشته میکنیم که create procedure، دو عدد را میخواستیم همیشه جمع کنیم و در اینجا نوشته میکنیم procedure underscore 2 نوشته میکنیم، چون یک را جور کردیم از نوشته میکنیم، یا میخواستیم دو عدد برش معرفی کنیم، مثلا نوشته میکنیم که number one و data typeش integer باشد، یعنی قیمت ها را ما از کیبورد برش وارد میکنیم، وی هم number two باشد، data typeش integer باشد. حالا این در این قسمت نوشته میکنیم که اعدادی که میاد در اینجا از اعداد ما با هم چی میکنیم؟ جمع میکنیم، که جمع میکنیم نوشته میکنیم که print و بعدا نوشته میکنیم که at n1 میگیریم جمع میکنیم با چی؟ at n2. این هر دو را با هم جمع میکنه تو ریزلت را برامون نشان میده. خب حال چی طور؟ اینجا از پیش ما دو پارامتر میخواد. اگر پروسیجر خود را رن کنیم دو قیمت از پیش ما میخواد. خب چطور این کار را انجام داده میدم؟ فعلا این را رن میسازیم، پروسیجر ساخته شد. چطور میتونیم از اینها استفاده کنیم؟ بخاطر از اینکه ما استفاده کرده باشیم ابتدا دو قیمت باید برزی فرستاده شود، دو قیمت که فرستاده میشود از دو قیمت را اینجا جمع میکند و ولیوش را برای ما نشان میدهد. ابتدا نوشته میکنیم که declare یک وریبل معرفی میکنیم، مثلا s بخاطر سم نهایتش integer باشد، بعد از اون execute میگیم، execute میسازیم چی دم؟ مثلا خب در اینجا یک وریبل دیگر هم فراموش کردیم، مثلا اینکه خب قیمت را ای برای ما نشان دهد، یعنی قیمت برای ما پرینت کند. چطور میتونیم یک وریبل دیگر هم داشته باشیم که در اونجا ما قیمت خود را ذخیره کنیم یا حاصل جمعش را ذخیره کنیم و بعدا در اینجا نشان دهیم؟ و خاطر دید که قیمت را در اینجا میایم که یک وریبل دیگر هم مشتمع کنیم که مثلا total درست اینتیجر باشد و این آوتپوت باشد، یعنی اینها اینپوت هستن و یک وریبل داریم و آوتپوت. خب حال این پروسیجر ساخته شده، یک بار ابتدا باید این را چی کنیم؟ دراپش کنیم، دراپ نوشته میکنیم که
پروسیجر ما نام پروسیجر خود را ذکر میکنیم، چون یک باری را کریت کردیم حال ایره چی میسازیم؟ دراب میکنیم. خب دراب شد و باز از سر ایره چی میسازیم؟ رند میسازیم. اینجا اگر پور داشته باشیم چون جمع صورت میگیرد و میاد باز در اینجا ذخیره میشه، دور ما باید پرینت کنیم. به ترتیب انتخاب میکنیم ساخت. خب حالا میایم در این قسمت، در اینجا دراب کردیم پروسیجر خود را و در اینجا میایم تجیر روشن میکنیم که اکسیکیوت بساز چی را؟ sp underscore چند هست؟ sp underscore 1 هست، underscore 2 بود ولی 2. و در اینجا چند قیمت برش میتیم؟ دو قیمت میتیم، یکی 12 باشد و یکی هم چند باشد؟ 45 باشد. لیکن در اینجا یک قیمت دیگر او بر ما میدهد، یعنی نوشته میکنیم که کدام قیمت؟ at s و ایره آوتپوت میگیریم. چی میگیریم؟ آوتپوت. و در اینجا زمانی که آوتپوت میاد آوتپوت را باید پرینت کرد، نوشته میکنیم که پرینت at s را پرینت میکنیم. خب نام پروسیجر خود را ذکر کردیم، قیمت را گذاشتیم، دو قیمت ها را فرستادیم، دو قیمت ها میره و جمع میشه و ریزلت میره در توتال ذخیره میکنند، پس توتال را در اینجا ما آوتپوت میکنیم. ببینیم sp نامش چی بود؟ فراموش کردیم که نامش sp pr underscore 2 هست، pr underscore p و در اینجا نامش را اشتباه کردیم، pr underscore 2. خب procedure underscore 2 ولی دو عدد را برای ما جمع میکنه چند میشه و به ترتیب عدد را برای ما جمع کرده میدن. خب اگر خواسته باشیم که پروسیجر ما قیمت را ریترن کند و در اون صورت به این ترتیب پروسیجر بعدی را کریت میکنیم، مثلا نوشته میکنیم که کریت پروسیجر و نام برای پروسیجر خود میتیم اندرسکور 3 2 هستک 3 برش میگیم، از میگیم. خب دو عدد مثلا در اینجا معرفی میکنیم، انتیجر. خب مثلا نمبر 1 نویتش انتیجر باشد و بعدا نوشته میکنیم انتیجر، ساری نمبر 2 و یه هم نویتش انتیجر باشد. بعد دو قیمت برش میفرستیم، دو قیمت که فرستاده شد کالکولیشن صورت میگیرد، ریزالت رو بر ما میدهد و در اینجا نوشته میکنیم که ریترن و در ریترن مثلا نمبر 1 رو میگیریم، n1 رو جمع اد n2 میگیریم. حاصل جمعش هم خب جمع صورت میگیره، ریزلت رو میاره در اینجا ذخیره میکنه و ایره ما در اونجا در پایین پرینت میکنه. یعنی ابتدا ایره اجرا کنیم، بله به ترتیب اجرا شد. و بعدا اگر خواسته باشیم که خب یک وریبل باید ما داشته باشیم در اینجا، نوشته میکنیم که declare و در اینجا نوشته میکنیم که add is one یا sum نوشته میکنیم و نویتش انتیجر باشد. بعدا execute مینمایم، چیلی اکسیکیوت میکنم، لیکن ابتدا نوشته میکنم که add is m ما مسایی میشود و نام پروسیجر را در اینجا ذکر میکنم که کدام پروسیجر هست. بله این پروسیجر و چند ارگومنت نیاز داره؟ دو ارگومنت، یکیش 12 مثل قبلا و یکیش هم مثلا 45 باشد. دو قیمت، دو قیمت را آورده در اینجا میفرستد، کالکولیشن صورت میگیرد، حاصل جمعش میاد در اینجا و او را ذخیره کردیم در سم و سم را در این قسمت پرینت میکنیم. نوشته میکنیم که پرینت و در اینجا عد نوشته میکنم اسم و این ترتیب هم کرده میکنم. بله چند رو برای ما نشان میدهد؟ قیمت ما را نشان میده. خب حالا اگر خواسته باشیم که یک سلسله کوری را که زیاد استفاده میکنیم او را به شکل پروسیجر بیاریم، مثلا از دو تیبل دیتا را میگیریم و همیشه از او استفاده میکنیم، پس از او خاطر چی کار میکنیم؟ نوشته میکنیم که create procedure و نوشته میکنیم مثلا pr underscore join برش میدیم و از برش میگیم در این قسمت. خب نه تنها خب از برش میگیم، یک بار یک ساده میسازیم، نوشته میکنیم begin و در اینجا نوشته میکنیم که end. خب در بین در اینجا کور خود را نوشته میکنیم، نوشته میکنیم که select. خب اینجا from np table میگیریم و کدام فیلد هایش را مثلا اینجا انتخاب میکنیم، نوشته میکنیم که فیلد first name رو کار داریم، last name رو کار داریم، job رو کار داریم و salary رو کار داریم. این از تیبل اولی و کاما میگذاریم، department name رو کار داریم، کاما department head رو نیست کار داریم، پس دو تیبل هست، از یک تیبل و دیگر تیبل.
حال در اینجا میگیم from کدام تیبل از این تیبل در اینجا میگیم که انرژاین کو انرژاین بساز با کدام تیبل department info بالای کدام مشخصه آن در اینجا ذکر میکنیم و نوشته میکنیم که employee underscore department idش باید مساوی شود با department info dot department idش. خب چونی کود را میخواستیم بار بار استفاده کنیم پس از او خاطر در پروسیجر گذاشتیم و در پروسیجر ما اجرا میشود و میتردیم نوشن. خب پروسیجر ساخته شد و بار بار از این ما استفاده کردن میتردیم بیچه استفاده میکنیم نوشن میکنیم execute pr underscore join هست. حالا اگر این اجرا میکنیم تمام معلومات را در این قسمت بر ما میده. خب اگر خواسته باشیم که بفهمیم که پروسیجر مربوط به کدام یکی میشد نوشن میکنیم که execute بعدا نوشته می کنیم که sp underscore depends نوشته می کنیم. بعدا در این قسمت نام پروسیجر خود را ذکر می کنیم pr underscore join نوش می کنیم pr خب برای می بخشیم نوشته می کنیم pr underscore join. حالا اگر این را اجرا کنیم ببینیم که کدام حالت را یه تمام معلوماتش را بر ما میدهد که این جاین مربوط به کدام دیتابیس فارم میبینید. در اینجا هر دو تیبل را ذکر کرده کدام تیبل داره و تیبل هست یا کدام چیز دیگر هست. اینجا سیلیک تیبل هست کدام فیلد ها را ما گرفتیم. همه مشخصات را در اینجا بر ما نشان میدهد. خب به می ترتیب اگر خواسته باشیم پروسیجر بعدی را طوری نوشته کنیم که create procedure بعدا برای پروسیجر خود اندرسکور نام بتیم مثلا سه داریم چار و در اینجا دو مشخصه را میگم یکی دیپارتمنت آیدی را ذکر میکنیم دیپارتمنت دی آیدی دیجر باشد و اینپور باشد. خب بعدا در قسمت پایین یک وریبل دیگر نوشته میکنم که سالاری شان را میخواستم در اینجا نوشته میکنم که همچی باشد اندیجر لیکن آوتپوت باشد چی باشد آوتپوت باشد. در اینجا نوشته می کنیم از و اینجا نوشته می کنیم که begin و end می سازیم. در این قسمت نوشته می کنیم که select می نماییم چی را نوشته می کنیم که add salaryش مساوی شود و اینجا salary را یعنی مجموع salary را sum را می گیریم از salary جمع می کنیم. خب در این قسمت نوشته می from apply info در اینجا شاید همیدیم where چی where میگیم که department idش چی شده باشد department idش مساوی شده باشد در اینجا ما did را برش میدیم did برش شده میشد یعنی did را ما وارد میکنیم و سم salary را باز به دست ما میدهد که از کدام department salary شان مجموعا چند میشد. خب این را اجرا میکنیم به ترتیب پروسیجر را ساختیم و حالا اگر بیم در اینجا یک وریبل نیاز هست نوشته می کنیم که declare یک وریبل می سازیم و برای وریبل خود نام می دیم مثلا کدام نام برش می دیم add s. خب می بخشیم کدام و اونجا خونه ایسا کنم یافتی؟ ترتیبیم نویتش رو ذکر میکنیم که نویتش چی باشد و نویتش میگیم انتیجر باشد و در این قسمت نوشته میکنیم که اکسیکیوت بساز چی اکسیکیوت بساز؟ پروسیجر ما لیکن پروسیجر را که اکسیکیوت میکنیم ریزالت را باید در چیز ذخیره کنیم ریزالت را در خب نوشته میکنیم که بله نام پروسیجر ما چی هست پروسیجر فور. خب در اینجا نوشته میکنیم execute بساز پرو
پروسیجر اندرسکور فور را درست هست و چند قیمت برش میفرستیم، دیپارتمنت ایدی یک را برش میفرستیم و در اینجا آوتپوت را باید بر ما بدهد. چی را بر ما بدهد؟ آوتپوت را در چی داخل نیست؟ من یه نوشته میکنیم که آوتپوت و در این قسمت پرینتش میکنیم چی را؟ این از ایس را پرینت میکنیم. خب دیپارتمنت وان را ببینیم که چقدر سالاریش میشه. و این ترتیب 690 سالاریش میشه. اگر ببینیم در این قسمت نوشته کنیم که select all from employee info و این را ببینیم که واقعا سالاریش همون قدر میشد یا خیر. خب دو نفر داریم در اپلای، چند در دپارتمنت 1 دو نفر داریم و در دپارتمنت 1 هر دو را که جمع کنیم میشود 690 میشه. برای 690 درست هست. اینجا اگر اجرا میکنیم 690 را برای ما نشد. خب اگر میخواستی دپارتمنت 2 را ببینی بهتر دید تو چند نفر داریم و سم چند میشود. خب 300 میشود و در دپارتمنت 4 اگر بریم ببینیم چند نفر داریم و چند میشود. خب بهتر دید 400 میشه. و می ترتیب هر کدامش را پیدا کرده میتونیم و میتونیم که عین پروسیجر خود را به نحو دیگر تغییر بدهیم. مثلا ما نمیخواستیم که در اینجا آوتپوت را بگیریم، اینجا آوتپوت را نمیگیریم، پس این را دلیت میکنیم و اینجا را باید عوضی از این الٹر چون تغییرات درش میاریم و اینجا باید دیتا را ریترن کنند. دیتا را چی بسازد؟ ریترن کنند. پس اینجا نوشته میکنیم که ریترن نوشته میکنیم return و قوس رو باز میکنیم و در این قسمت نوشته میکنیم که select کو کدام شخص را سم سالاری را select کو سالاری را select کو سمش را و زمانی که دی آی دیش بر داده شود select کو و اینجا returnش میکند، قیمت را بر ما return میکند. و خب چی مشکل دارد این قسمت که ایرر ندارد و این را بعدا انتخاب میکنیم و اجرا میکنیم. در اینجا قوس فراموش ما شده است. در اینجا قوس را باید دوباره بسته کرد. خب قوس اینجا باز کردیم و در اخیر قوس را بسته کردیم و در اینجا سیمیکولان فراموش ما شده، سیمیکولان را هم دور میکنیم. خب بعدا کیوری خود را رن میکنیم. بله به این ترتیب رن میشود. لیکن در اینجا حالا تغییر آوردیم. چی تغییر آوردیم؟ اول این که SID از اینجا باید کار شود و پیشروی از این باید نوشته شود و میگیم مساوی شود در این صورت و حال در اینجا دپارتمنت 1 را ذکر میکنیم و آوتپوت را دور میکنیم. خب یک قیمت میفرستیم دپارتمنت 1 و در اونجا قیمت کالکولیشن میشه در پروسیجر ذخیره. پروسیجر می قیمت را میاره در اس و اس را ما در اینجا پرینت میکنیم و این ترتیب هم میتونیم. خب باز همون قیمت مثلا میگیم 2 بله تو هم چند میشه. به ترتیب ما پروسیجر های مختلف رو کریت کردن میتونه. پروسیجر رو گفتیم به خاطر استفاده میشود که اگر میخواستیم یک کد بار بار تکرار شود از او استفاده میکنیم. خدا کنه چیزی را آموخته باشیم. در اینجا تعریف و بعضی پروسیجر هایی را که پری دیفاین هستن استفاده کردیم که چطور دراپ میکنیم در اینجا گفتیم، چطور اکسیکیوت میکنیم. به ترتیب و این بود سینتکسش و بالا هم تعریفش بود. خدا کنه که چیزی را آموخته باشیم. فایت میکنم. تشکر. خداحافظ.